أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين، واللعنة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، دیوبا سامدون لا جلسه ینتی خدمت لا مطالب کا تو جلسه چی عرض بس اتی کرگیلی خطیب محترم چیز مطالب کا تو نقل بینیوت پا ودی متعلق کوشش بیان بین بعض بزرگان کنی طرف لنسبت تعصی کہ 11 فروری ایرانی تاریخ 22 بهمن یعنی 22 بهمن ودیو غدیر حکومیت و دیون تخلا دهه فجر مثل ولادت امام عصر ارواحنا له الفداء 15 شعبان لا یده شب برات ضربت سنه دو تخلا منایی بزر بی شاہ وسان دی مطلب پوی باریان اک فکر بابا سامدون لا ینتی خدمت لا مطلب چیگار از بید که خوزی نو دیس پرو مسلمین یعنی علماء کن قامت تسلیم بچه سندودیو این زمانه غیبت کبرا دی زمانه انو گتا احکام شرعی من لکومی لمسوم یود زربت دیگتی رساله عملی گوی کده یا نراسوسو مجتهد دو پرگوس یا نه احتیاطی که عمل بارگوس عام سغا دیا تغلیط لمپو تغلیط زربی معنا پو دیوین گتی احکام فرعی ایتو بس دی حکم فرعی نو غتا مجتهد اسپراپو مجتهد کسل کن حجتی معنا پو دیوین که دلیل منمت پا کوئی کنا دلیل متصل با قبول با یران ینچه مثلا وزین چونیستو چونکه مجتهد پو زریود پنغتش چونیستمت سجده سهو بوز دیکا چونکی خوز زریود پنا سجده سهو بید دیکا فموز واجبین چونکی خوز زریود پنا غتس دیکا عمل بید دیون احکام فرعی پس مجتهد استخما کسل و فتوا کن احکام فرعی حجدین یعنی دیا یرا دلیل طلب به ضرورت مد البته گاهی کنتز دلیل بیان بچسین خواه دلیل یود اما دی دلیل در رساله عملی کویز بیان بچس منده لیکن یک مرتبه دیا مجتهدی مثلا سپریگ یود عقائدی مسئله اعتقاد مسئله دو خود رساله گوی کس برسیده اصول دین یا سوی تقلید با ینچسمل یعنی اگر مجتهد قرآن نسم اصول دین یا نوک اگر کس مسئله که تو بیان بنرگدن غطا طلب دلیل بارگوشین یعنی دلیل پوچی انزره مثلا دیو فقط پو تاریخی مسئله گذرنا چیشی خبر تانرگنا دون گاما طلب دلیل بارگوشین اگر یران لا اطمینان حاصل مچا نرگنا کوئی اسپره کنا طلب دلیل بارگوش دی دلیل پوچی انزره تاریخی اسپره تحت موضوعات خارجی انو خود مجتهد قول پو بما هو مجتهد حجت من ده بما هو مجتهد وهو احد العرف عام عرفی من ده چیگی حسابی که کوئی سپره حجت انده مسوع چی دیون گامین و مطانف تفاید و مسلم سپره شانه دی خطیب محترم پوز بار کوری سپره که تکیه بنوده مثلا دی مطالب انزر سنه که دیو مجتهد کنی زریود مراجع کنی زریود کن حجت انزره در حالی که یران حوزینو درس ملست درس زرست کئی سال حوزینو درس یرزست شانا یران لب دیونا پتانی مچسنده مجتهدی کسل کن گس مطالب یانو حجت انزر بی احکام فرعین کوی کسل کن حجت و نیز استارگنا دلیل میت پا غطان لقبول بارگوشسین عام میسغا ولكن اعتقادي مسألة اكزسنا چیشی انو خبر تانا تاریخی مسألة دیونیا مجتهد قول بما هو قول حجت مين دیو مسلم این لحوزین مینه چی؟ یندنگا مس تصدیق بچسین علماء سرس لہذا غاتز دیو بسامدونی جلسی انو بیان بزده مثلا من دا چیز آیت الله خمینی کا نتریز دیری دی انقلاب پو آیا مثلا علائم شدیانو نئین من کسل مزلدیو اصلا شروع یعنی ظهور انزره دیو شروع ظهور انزر بمطلب حکم شرعی من دیو که دین غطا بدون دلیل
Yok sana dispero de to michi ka nisbat tahenu. Michi gestris ayat yu sanat yon seyota meta kat ina mina yok sen yu musallam met. Tamana musallam in mi surat yang zalida. Musallam in mi surat yanu. چونکه دی کسل بو حکم شرعی فرعی نمین دی غطا بدون دلیل مثلا میک سه قبول باید بو بلکه غطا حق یود و کنتس حق تاسیود مجتهد کنتس حق تاسیود و دین مثلا سپرون یعنو کنتا طلب دلیل به حق یود چانه یاری کنه دلیل سلت که آیا از اسنارگ ندی دلیل پو چین ظهور پو قسم نیست بستنگید شروع ظهور اصل ظهور و دیون مثلا دیون تصخلا فرض باز داره اتیز بیان بزده پس اعتقاداتی انو گتانا دلیل طلب بارگوشین تاریخی مثلا موضوعات خارجی تخصل دیولا تخصل ینگ چیچی گیود ادیز اسنارگنا رساله عملیه زرکن گاما پتایو چین ضروریات مذهب ضروریات دین و ضروریات مذهب یک مرتبه چیز کچیک مننگتی دین پیا من بالکل بدیهی واضح من نیوما بس اصل پویو دیا بسونگا یا ضروریات مذهبی شکیانوگ نین ادون یا تقلید و شسمی چونکه کو بالکل واضح سپریگین یا دیا تقلیدی معنا پوچیو دست گاما پتایو دیا نزدول مثال چی تنگدرین غتی مثلا اهل بیت علیه السلام یا امام علی علیه السلام مخالف کن امام علی حق غصب بکنی افراتون حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها یک ظلم به افراتون آیا دیو غتا شیعی نظر مسلم این من کو ظالم این مو دیو مثلا بدیهی این و واضح این و غتی مذهب حقی شیعی مسلمات این ضروریات این دیانا یا مجتهد چی تقلید معنا ندارد کنتس مولیده تقلید ضروریات امیر واسپت زره تا فرض بود اگر مجتهد چیز بوده یوسه کو ظالم من زرده یوسه زرچس منها فرض بود نتس فرض تقلید بچه نغتس نه غتس زرچین دیو ضروریات مذهبی شیطیانوگ نید لحاظا دیا تقلید مدزره دیو سخلاز اسنارگنا فرض بود داره نتانا غدیر متعلق تیل غدیر متعلق روایات یود چی روایات یود روایات متعدد روایات صحیحه که غدیر جق پتسوزیان جق مدزره عید الله الاعظم عید الله الاعظم اعظم صفت عید منه یعنی خدای چغو عید زره البته عید کچک تقسیم بسه و دونی هرون ندیو چغو عید عید الله الاعظم عید مثلا ولایت امیر المؤمنین صلوات الله و سلامه علیه يندين سوال بد عيد غدير عيد الله الأعظم آية من ضروريات الشيعين يامين اگر ضروریات و بدیهیات شیعه که تو این نریگنا و دیانو اگر ینگ بزرگ چیز دی جاک پوان ینگ دیونت سوکس این که تو زرنا تقلید معنا ندارد یوکسی ینگ جاک چیک دیونت سوکس این زرشست پو حکم شرعی من وقتی که احکام شرعی سنف بیانو مچانا تا طلب دلیل به حقی هو طلب دلیل به انشاءالله ریاب نظر شاسین ده غتی مجتهدی کسل کن بذاتی حجت من ده دوباره غتی مجتهد کنی کسل کن حجت ذاتی مت حجت عرضیت یعنی چی؟ قرآن حجت ذاتی سنت حجت ذاتی سنت چی ضربت قول معصوم یعنی معصوم کن سخم کسل کن ذاتی حجت لہذا سنت قول المعصوم فعل المعصوم تقریر المعصوم اما غتی مجتهد کنی کسل کن چونکه مجتهدی کسل انزر بی که حجت من چونکه کویز خود اهل بیت کسل کن غطالا نقل بید و دی حسابی که حجت انزریوتین شانا غطالا و دی طلب دلیل بین غالا حقیوتا میدری جواب تنمرگو شندی مسئله چونکه مسئله شرعی فرعی من منا در اینگا طلب دلیل به حقیوتا مید باید اگر دلیل سال برگوز چونکه روایات مطابق من عید غدیر سوغیان من جاق مد زردو مثلا دی عاشورا امام حسین مصیبت سوزیان من مد زره ده من مسلمات شیعه نتز زیارت عاشورا یا نظره ده و نام از امام حسین کا فوق بدی مصیبت ما اعظمها من مصیبه دیگر یه چیز نه دیو اندان چوغو انزر نه یو مسلمات شیعی من خود سخصونده مسومه یعنی اودی موریتون یانوگ زسنارگ نه غطان اگر ولو شخصیت چیز مولی یود نسان باید طلب دلیل به غطان حقیو دونا دیانو کوریانو اگر نتز اسناریگنا سمبه گانتا مرگوز ده غدیری جاق پوگا چوب جاق چیگین
دوان كنتي كسلنا مطابق ديان غاتي بزرگ شخصيات كوني كسلنا مطابق غدير جاكوين إعلان ولايات أمير المؤمنين عليه السلام. غدير يسويت بين پیغمبر أكرم معصوم. غدير يسويت بين أمير المؤمنين عليه السلام معصوم. غدير أصحاب يتبين مسوغ أصحاب نبي. غدير جبرائيل يتبين حكم منصوص إلهي ديان اللوح محفوظ كاز برسبي ده حكم واقعي. حکم یہ ظاہری و واقعی حکم واقعی کا معصوم چیز معصوم چی اعلان ولایت بس. پہلا سوال دیا یعنی ولایت کو مگر امامت این من امامت امام انظر اعلان بس اندے نیر یابنا امام نیر یابنا ولی نیر یابنا اولا بالتصرف انظر شانہ دی ولایت کو غطا نظر اصول دین شدیان نقدین ها دے خصوصیت اول اصول دین شتیان نگنی ولایت امیر المؤمنین امامت امیر المؤمنین نکز اصول مذهب ششا اصول دین غایت ادیان جیجی امامت میرا ٹھیک لیکن یہ سرسی غدیر حکم کو حکم اللہ الواقعی قطعی طور پر حکم اللہ الواقعی لوح محفوظی کا ذرسپی دینا حکم کو ہیچ شک و شبہ مت دیکھا قبولیت میں دینتا و غدیری مسئلے کا گاشی ایک شیعی نظر اصلا ضروریات مز بلکہ ضروریات اسلام اصلا غدیر من ضروریات الاسلام یابنا کچیز شهوت پرست قبول می بچو اتاجو من ضروریات اسلامی شتیانه من غدیر دی واقعون اعلان ولایت بچو دی حساب واضح ولی شیعی ضروریات مذهب شتیانه این من اعلان ولایت امیر المؤمنین این من یعنی من دا چی شیعی انو غدیری مثلا اختلافی اون چی نه یو جسمین ده یا دو چانا چی سون غدیری مثلا اصل سو یعنی اصول دی مثلا منصوص سو حکم واقعی سو تمام گامدی کا اتفاق یده اما یوں تا مثلا فرض بزدی 11 فروری انقلاب اسلامی ولایت فقیہ ذریعہ کا تشکیل تام حکومت ٹھیک ولایت فقیہ یعنی ولایت فقیہ ثابت یوت پہ بزرگ علماء کو نظر یعنی دیو این چی حکم فرعی پس غدیری مثلا اصل دیو فرع سو شاخ انده ای شاخ اکنه اس بنظر انده میده حکم فرعی حتی حکم فقهی ششین علماء کو نس من جمله آیت الله سیستانی اونا سوال توصیفیون سید ولایت فقیه اصولی مسئله اینه یا فقهی زربانه فقهی مسئله این زره یا خود جناب رهبر معظم اجوبه الاستفتاء سوال بسیده چی مثلا فرض بوس یا مجتهد چی ثابت مسوم ولایت فقیه مسئله کو یا کوئی مقلد تو نیست کوئی سابق عمل بچین زربانه کسل مونده معذور این زره معذور گرچاد حکم فرعی معذور شد نه اصول دینی انو مثلا اصول دینی معذور معنا ندارد حکم فقهی انو چون که قوی دلیل مطابقه نکن معذور این زره ده مسئله چی شان ایوسوم مسئله اصول الدین دیوسوم مسئله فرعی دیوسوم مسئله فقهی دیوسوم مسئله متحد به الکل تمام گامده که اتحاد امیر المؤمنین ولایت بکا اما دیز اسنارگ نه ولایت فقیه که دیون مسلم یود دفاعی علماء کنی اختلاف نظر یود ٹھیک علماء کچی قبول سو مثلا ثابت سو لہذا کویس حکومت جز دی مطابق پا حجت این اونا ثابت سون کانو لکنتی نظر کو حجت چانه جز اما علماء کچی ثابت مسعود آیت الله نوری حمدانی زودی بارین کو زرد دی اختلافی مسئله این زرده یعنی دیگه اتز من زر بمعنی ندارد دیشان اختلافی مسئله این یا فرعی مسئله این یا من جمله ند آخری جمله بیان بدره اگر چیچی امتی شیعه اونا چیچیز غدیر لقبول کتو مدزرنا کمن شیعه نه کمن شیعه من اصلا غدیر لا امیر المؤمنین ولایت کو نکتو قبول مبانا دو چی شیعه گندی کو اصلا شیعی زمری نبین شچنده ار لیکن چیچیز ولایت فقیه قائل مسون چی دلیل بیت پاها تعصب ناده لجاجت زرمین ها مثلا دلیل بیت پا اگر کو ثابت کا تو مچانا رگنا خود انا شیعی زمری نلوشسین خود عدالتی زمری نلوشسین سو چیز زرمت کو شیعی زمری نباهر سوسین زره یعنی دیو سک تفاوت و فرق یود انچین دین اسکا چی بسه چا من حتی دلیل نرگوز دینگا یز دلیل چی که مرگوز دیا دیو سک دی مثلا اسکی فرق دکده کنه مثلا خصوصا اگر امیر المؤمنین ولایت نتسوغزین در عدو اصول دین این زر بچگنه بونگا دلیل طلب بروشن چونکه اصول دین انگا چیز پرود یا تو حجت من
شانغا طلب دلیل به حق یوتمت يدون تفضل مثلا درين تختص واقعا إمام عصر أرواحنا له الفداء في أقوي ولادات که خود امام زمانی في أقوي باريان وغتز غور فكر بس امام زمان تشوف ذات شي آية امام زمان أتي تمام أئمة عليهم السلام كوني فميت بوين من امام الصادق اسمه الروايات يدكاش تمنابت أكار ناسيس حضرت قائم صلوات الله وسلامه علیه فی اپو درک کتو بسوک پنارک نانگا کوئی خادم چوک پزره سوست من نابد امام صادق کربلا توس امام حسین فی اپو سکوری اصحاب کلا آخرین امید تمزده کنگا آخرین بشارت پو چی تاف امتحان نوام اسپریتنا آخرین بشارت پو ظهور حضرت مهدی صلوات الله وسلامه علیه بشارت تاس حضرت زهرا سلام الله علیها ده تمام مصیبت نامان یحسن کری میگه حسین کربلا شهید شچین زیر به خبری مصیبت دیگه کری بی مصیبت شهادت شاید بی مصیبت دیر یبنا توفی مصیبت کنگاما صحف فاطمیه زرنگتی روایات نمطابق یرده و دیگه نسان بشارت ناس نسل یری نسلی شدیان اگنا منتقیم یونچسین بنام امام عصر ارواحنا له الفداء که کوشش امام حسین خون انتقام لنچسین زده دیگ زریکا جناب فاطمه زهرا بشارت تنمسو امام عصر امید فاطمه زهرا سلام الله علیها امید تمام ائمه امید تمام مستضعفان عالم دو این امام عصر ارواحنا له الفداء حکومت عدل الهی تمام عالم گسترده باید بی واحد رهبر پسوین امام عصر ارواحنا له الفداء کوئی فیفپوست دولت کریمه تشکیل داچسین دولت کریمه تشکیل داچسین عدل الهی برپا بچسین ظلم عالمی نگنا نابود بچسین عدالت گسترش بچسین خود ذات او کم فید بیشک بو چنارک مبارک جف چیلو روایات نید غطا دون آمدی تفصیلی به حسب ضرورت مت لیکن اگر فرض بود ولو بزرگ شخصیت چیز دیجا قعدون تسخسین زربنا دیو چونکی حکم شرعی فرعی من منغتانا دلیل طلب به حقیقت مد دیگانا یرا خود کنتز مولده خود یرس مولن نگده که چیز ده کنتز ناس مثلا یسو اسپریک زربنا قبول مبوز نیکانا طلب دلیل مثلا صلحا دوزرت سنت سل زرد دیونا سخلنگاتی بزرگان کو نسازر چسینده گا مسئله دیسو قبول مبوس ها حکم فرعی تقلیدی مسئله قرآن چک دونه غتا دلیل طلب مبنت حد زره اما باقی مسائل کنیانو غنا یرا طلب دلیل به حق چونکی مجتهد کنی کسل کن دی حسابی که حجت کی قول معصوم دیان یود نریگنا سنت معصوم یودنا آیاتی از قرآن کا تو یود نریگنا دی حسابی که شده و دی فرقوس طلب دلیل بوچنگ مشکل منده لیکن یری اوده مطالب کو نشیدیان اوده مطالب چی گل بتایان بزرگ چی طرف لنسبت تانسه یعنی آیت الله خمینی فیقوی طرف لنسبت تانسه رسمون النو دیز استارگنا انقلاب اسلامی باری هنو که دشمنان هم باهر نانگوش ندی خلافیو شاچی دیم بودی اهمیت فرض حفظ باید پودیو تکلیف الهی و حفظ باید پو گامی کا واجبین ٹھیک حفظ باید پو گامی کا واجبین و دیز استارگنا حفظ بچو مهم این حتی حفظ یک نفر ولو امام عصر ارواحنا له الفداء باشا یعنی در نظام جمهوری اسلامی ایران چونکه دنی بارین بحث کو دنی بارین یود مسوه دو حفظ باید بو واجبین حتی امام زمان حفظ باو بسا دیالوگ البته احتمال نیست شده چیک پو آیا مقام تعارضی نگذرینا یعنی دیگه تاز اسنارگ ندی که حکومت اسلامی تشکیل تاسیود فقیه چیگیس حکومت اسلامی تشکیل تاس دیگ ملسا چیگا در نسومیا تا یا نه حکومت اسلامی پو حفظ برگوشسون یا نه امام زمانی جان پو حفظ برگوشسون آیا مطلب پودیو اینا نیک از اسنارگنا حکومت اسلامی حفظ برگوشین اما امام زمان حفظ
بو ضروری مین زرینا مقصود پلیوینا یا به ظاهر شاید مقصود دیو دکتر که خود امام زمان مثلا اگر شکیت نریگنادی که حکومت اسلامی تشکیل تاسیوت شانا کراز اس نریگناگر اده حکومت اسلامی خطر انفقنا کوری جان قربان برگوش سین زرین مقصود بو شاید دیو دکتر چون که گیاب دلیل پودیو تو کنید پایا شانا دیانا متا غور و فکر به ضرورت دیوت اولا ده نظام اسلامی کی ایران تشکیل سو دیو فقیه چیز تشکیل بس مسوما ولایت فقیه کا تشکیل بس لیکن امام زمانی فیقبو مثلا یونس تکسو امام زمانی فیقبو کا تشکیل نرگنا کورز نظام اسلامی تشکیل دانچسین دی نظام رأس بکا معصوم چیود ده مسوما ده این فقیه چیز تشکیل تنسبی نظام پو امام زمان لا حفظ بو واجبین مثلا دیو قابل تصور منوک ده چونکه امام زمان فیقمو شکیوت پچیگنا مطالع روایت یوت مثل حضرت داود سخلا قضاوت بچین زره احکام واقعی کا عمل بچین زره دیاده نظام جمهوری اسلامی احکام ظاهری کا یوت نا احکام واقعی کا یعنی ودین یوت پی قوانین کن گاما مستنبط من القرآن و سنه انده مثلا استنباط بس فقها کن استنباط بس دیول زربت احکام ظاهری اما امام عصر ارواحنا له الفدای حکومت پو احکام واقعی کا بچین زره یوت دیگه تعالی روایات یوت پیا شانا امام کناش کیوت پچانا کورس نظام تشکیل بچین احکام واقعی کا لیکن یا دی نظام پو امام حفظ بو بسان دی نظام پو حفظ بو زسنارگ ضروری دیو قابل تصور منوک چی بس تصور بسید و این سرسی مهم نکته دیو دوگ ده در از اسنارگ ندین یک خلط چی سون دوگ خود دیا مسئله کریم ده نظام اسلامی نظام دیانا حکومت اسلامی ده حکومت پو الگ این دین پو الگ این بیابنا دلیل چوچانا چونکه امام حسین اس قرآن دینی کا قربان چچین امام زمان دینی کا قربان چچین زره چونگه نگده و دی خلط بسده چک پون نظام یعنی حکومت اسلامی قرآن دین نمینده دینی کا لبی وسیله گین دینی کا لبی وسیله چونکه اگر قرآن دین کا تو این کا تو زسناری ندی من مشکلات کمای موچین امام صادق صلوات الله و سلامه علیه زمانی نو حکومت اسلامی یوت پینا گاما پتا یوت میت پین اما دین یوت پین میت پین مگر ادی زمانی خود امام صادق و اصحاب امام صادق از دینی کا عمل بین یوت پین میت پین دیندار این من دینی کن دینی کا عمل بین یوت خلا کل ایمی زمانہ امام صادق ریابنا امام سجاد چونکہ حکومت اسلامی امام علی فی کوئی آخری زمانی ہے 3-4 سال دیر ریابنا امام حسن مشتبہ زمانے 6 مہینہ دیر ریابنا گانا حکومت اسلامی تشکیل سونی تا امام عسکری علیہ السلام دیگنا غیبت صغرا غیبت کبرا ایران انقلاب بساندون لمن حکومت اسلامی تشکیل میت پین اودیانو نیون دیندار این من شخص یوت پین دین یوت پین دینی کا عمل بین مثلا رگال حتی امام موسیٰ کاظم صلوات اللہ وسلم علیہ زمانی تقریر بر کھچی بہترین دین یوت زره ای بی بی شتیتی باری انوده انتس توز ده چین گسوک بس تعریف بین شانا دین نیوت پین ده مسونگا لیکن حکومت اسلامی پس قرآن دین من دینی کل ہے بھی وسیلے گن امام علی فی اقوسان کسال مزده و ده حکومت ظاہری کل ہے بنا دیا نظام تشکیل تعمیر یابنا ابن عباس لا جانو مزده دی نظام پو یعنی دی حکومت کنی نظر یانو ارزش met مگر اینکه دی ذریعه عدالت چی که نظر یعنی وسیله عدالت که بی وسیله شانه دی یانو خلط سوده دی نظام پو دی جمهوری مثلا اسلامی نظام اسلامی پو حفظ بو امام زمانی کا مثلا واجب ان کوری جان پو تامنا دیگر دلیل پو چوچا دین فرس کن قربان شد دینی کریوت پی دلیل پو نظام پی که چوچا دیو خلط مننی دیو مخلوط بس من دی مسئله اسکینو لینا نیس رسینا من از دیو سمیدیا ایما کنی که غطا تعیین تکلیف میبار گوشین مثلا امام زمانی که دی حکم پویوچین زره معصوم چی که غطس تعیین تکلیف میبا چایا چیه زربانا دو دیکا نظرین هر ایمی حکم پو کنتا مخصوص حکم چی گتی روایات یا نایوت کنتا مخصوص حکم چی خدا از عطا بچن دو
مالساتي كويس قيام بينك مالساتي قيام بينك صلح بينك مثلا. وده إمام علي في أقوي زمانيا وتوزده مثلا إمام علي في أقوي زمان شين قيام بس مالساتي صلح بس يعني صلح يعني مالساتي قيام ما بدل بتا صلح إمام حسن بارها. إمام علي عليه السلام في أقوي مالساتي قيام بس پیغمبر زمانيا مثلا تمام جنگ مجاهدات قدرت إلهي مثلا عالم نشون تاس. اما پیغمبر یابنا صبر بزرده صبر داور زربت صبر دت نظر شاسین ینچا یوتن اما مصلحت چی فرس مثلا مبادوکس ودول صبر زربت ده عجز مزز ده صبر مثلا الصبر بزره چاچی نبو مچاچی پا صبر برگوست یا مثلا امام سجاتی زمانی نگنی کوفا پونس نن لنا به وفایی بدر یابنا واقعا کچی پشیمان سون کنید توابین چیه بین کئی هزار نفر من قربان شوله تیار یود بین اما امام سجاد اس قیام ما باز دیوده سنه من کئی هزار نفر یابنا شهید تمسون ودون من شهادتی مرحلی که بین میا لیکن قیام بامید چنه کن تا حکم چی خدا از مشخص بازی اومد سو ایما کن لا روایت یودا دیکا قیام بوز دیکا قیام ما بوز زره چنه معصوم چی کنگتز دیکا قوا واجبین من زر بمعنا قیوم مد ودو یود بنا مسوا دوکا تو این نریگنا نظام اسلامی فرس قایب جاق بی فرس جان پوتان واجبین ولو امام معصوم ان قرآن واجبین زنا امام حسن مثلا چی بید صلح امام حسن یعنی امام امیر المؤمنین صلوات الله و سلامه علیه فی اپوز دی حکومت اسلامی تیک آخری زمانه تشکیل سن ریابنا وصیت باز امام حسن مجتبی 6 مهینه امام حسن قرآن مثلا یود بین حاکم مسلمین ریابنا معاویه ندرس صلح سعوده مسومه اگر اودینو اگر کا تو حکومت اسلامی تشکیل تامی یا حفاظت په فرض جان تا نه د امام حسن مجتبی جان تا مرغوشین بن شهید شروشین بن مثلا کنه دیو غانا غتس تصور بد وحل بد دی مثلا ولا هر ایما کنتا تکلیف چی وچسین ایمی کا هتا تعیین تکلیف بایود بو اصلا معنا ندارد دیگر تنگی سرسی مطلب بو مثلا د نظام اسلامی تشکیل سوز یود امام عاصر قرآن ان جان پوتا مرگوشن ٹھیک امام عاصر قرآن اگر شهید سونیان دین نظام کوئی من اعتبار چیلو سنگی دی ملسا چه کشتی ناخدا مت پمان استرول بیان متا ناخدا زربانه کشتی استرول خان پول زربت ها کشتی استرول خان پو مت پا کشتی ما درول جمین نظام استرول خان پو نمان دا نظام پو بسا مهم چچین البته نظام یانز از نظام پو دین من نظام پو بسان نظام سترول کن پو مهمن ندو مهمن کن پو دی فرشی بس فیدا چد فرض بود فیدا سوریاب نه ده نظام پو ایمان حجیت پو منوس و نغتایو تایو لولا الحجه لساخت الارض باهلها ما کلن زمین دنیا فوقت زرت ها خطری فوقت زرت یا ده نظام پو ایمان اعتبار ملوز ده دیون چانچی بس تصور بیتگتس دو نگی سرسی ودیانو البته بیان بچنا یرز بیان بچنا دیو گاه ذهنیانو یونت مثلا دین پونا خود ائمه معصومین گویا الگین دین پو الگ کون دی فی قربان چچین زربان دیو ذهنیا یونت البته دیو اشاره بو ضرورین ائمه هدا علیهم السلام من ارکان الدین اصلا کنتا چوس رکن زریوت ها در امام شیناسی مطالعه بارگوز مثل زیارت جامعات شخصن خطبات امیر المؤمنین صلوات الله و سلامه علیه یون لنگت مطالعه بارگوز آل محمد ائمه معصومین کنی فرشتی نارک تعبیر دو ها کوزس نارک نا اماد الدین زریود دمتا ائمه کن لدی تعبیر پیوتمت اماد دین چوسی کا یا من دعائم الدین زریوتمت یا حتی امیر المؤمنین خطبه چین کسل مولیود اصلا بنیاد دین انزر بنیاد یا اساس الدین اساس زربان بنیاد لزرین ده مسوما بنیاد یا امام فیق شهادت مرحلی کلب امام علی علیہ السلام ده سنخنامی جبرائیلیس اعلان بزر متا تحدمت والله ارکان الهدا زر هدایت رکن شق زر شان دیون دین جدا من دیون اصلا دینی رکن دینی اساس دینی بنیاد نونی شدیانو نه ما ودیو توجه تامی ضرورتیوت شان آخر لا مطلب په خلاصه طور پر در خدا سیز نتالا ائمه هدا چیک شزده بس
ठीक दिया इम्मे हुदा अलैहिमुस्सलाम को ngatan kulle shia ittifaq ilmi anu khoya jehel rahmet zariyo de ilmi kul ismat sahib ismat pak munazzam wa barra hatta sahw wa khata nisyan bi bacha ha diu लेकिन ngatiz esnarina maraje kun ठीक कचुक मकाम ilmi kalheb سيدنا سام علمي anuk أيمي علمنا مقابلنا خون ذرة در مقابل دریای مثل اینکه داره نیوما شربنا اده اسکرمی اوتون گاما چوته ده دو چوسنایا مثلا ایمی مقابل چامینده ठीक ngataana nisbati ambale ngataana nisbanda ngati fuqaha kun ilm kun chomo ay makun sahibe ismati kubrahin ama ngati fuqaha kun adilin na sama magahe sahbo nisyanu ishtibah gahe kun tiz iqraran bedun chachasin diun gama mulahida basena ngatiz diun ham radif mi bacha masa ham misil mi chocha diun masalan yun in zaledu chogla ode muqayisa bayut bi matalibun malla mi chocha وآخرين نقطة بديو إن غتالا يعني ديانوك آخرين نقطة بدي تمام مطالب بيان بس بريابنا دي طرف لغتان غامس توجه تغمار وشاسيو فكر به ضروراتيو دو ديوي درگاه غتس نتي يوني انجمان شده انجمان ش جيفرس انجمان شات البته مذهبي انجمان ناسي اسي وباقي مثلا مذهبي من ذاك هجيك جام شت ميتاخشي تغت غتس اسنارigna جمعان جمع سونسه دی لسبوبا عزاداری برپابا مکتب تنما حوزه تنما مثلا دی لسبو فلانی با دیو دی منفعه دی میلسبو بازره دی طول انجمن چون شد ठीक گاه دی انجمن هدف نیست یوچین کوئی مقصد نیست یک مرتبه دی انجمن چوکانونی مقصد بودیو یود که غتس انجمن چی چو اما هدف بوچین اهل بیت خدمتی اسلامی خدمتی میونی خدمتی دیو کوئی اصلی مقصد یعنی غتس نتی انجمن پو اهل بیت کنا فدا بچه قرآنی کنا فدا بچه اسلامی کنا فدا بچه کون زنده بچه یعنی نی انجمن پو صرف وسیله گین پول ده من ساعت یزو از زنبیگ میومت زنبیگ مقصد پو صرف درول اکل هب چوین مدیانو یا بس زنبا کوری ارزشی ندارد دیگه مهم پو اکل هبی مقصود پو آوینده مینا وديك اللي بيكو وسيلة جنيا دوز اسنارigna اگر اهل بیتی معارب زنده به مقصود یدنا نا تیار ید نری انجمن قربان تنمی ها نا نری ذات پون قربان تنمی تیار ید نری انجمن قربان تنمی تیار ید اهل بیتی معارب زنده به مینا اسلام معارب زنده به مینا یدنا تیگین دی انجمن پون تیگین در حقیقت عزت پون کوی دنیا یود جسین فنا چسین اهل بیت یعنی قرآن فنا بجسینو قرآن گمنام جخ جسینو اهل بیت کتو آخرمی دیو لیکن اگر گا انجمن چی مقصد دیو دکتو مثلا دی انجمن جمعیت العلماء اثنا عشریه کرگیل ناس دیانو مثال لطنگتا یہ ایسا حساسیت میشه مینا اگر کوئی مقصد دیو دکتو حوزه چوچا مکتب سقلسنا احیا بچا معارف دین احیا بچا ठीक नरीज اسنارigna वर अंजुमन को देने अनुक फिदा बायत भी मकसद का तो योजना को कामयाब सोसी को कामयाबिन चूंकि कोई असली मकसद को इहया मारिफ अहले बैत को तैयार सोजिन कुरान उन्हें कुर्बानी तामी कुरान सी नजर में मशाना सत लेकिन एक मरतबा अगर अंजुमन ची मकसद पुदियो दुख तो कुरान का तो आखिर चाहा कुरान अर्जिश जाती चोचा ودين يتبي أفراد لأرزش ذاتي جوجا ستون كانون مثلا وشي فارس چونکه بیچاره میسا اهل بیت نیم یموریو چانه دیا مجلس ریجا غزون بچه دیان دیگه بس مهم پو کوری انجمن پو کتو آشر بی مقصود کتو یدنا نیدیو سوس خطر شینه من یاد میدیاد لا حول ولا قوة الا بالله دیو اگر مقصود کتو یدنا ریگنا غاری انجمن پو کتو آشر چه دنیا معرفی بچه مقصود پو دیو این اما اطرف پو ندونه کتو چانه دیان نلس کتو بس منه ایو وسیله چوچه کرن کتو آخر دی اگر دیو کتو مقصود کتو این نریگنا فی خطر عظیم یو چو خطر چی ها یو آخر اینه من چو خطر دیو نتسوخ لغتان یون ده انقلاب اسلامی برپا بس انقلاب اسلامی دیو اینگته چھوٹے انجمن چیگه مثال تازو انقلاب اسلامی ایران کوئی بزرگان کن مؤسسان انقلاب ایران کوئی هدف پوچین من کوئی هدف بودنو این من
कि दी इनकलाब वसीले गिन वसीला यानी दी जरिए का मता इहया मारिफ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम बचा, अहले बैत मारिफ जिंदा बचा, उलूम अहले बैत दुनिया ला नशर ताचा दरसा अहले बैत बारियान कमकारी सो सेदना कोई मारिफ कुन दुनिया ला मने सेदना ओदी कमकारी उंदरे ची बचिन जुबरान बचिन दे मसवा यानी दरे मतफ्तार गोस मसा इनकलाब पसंदुन ला अमीर अलमोमिनीन बारे दिया हद रिवायत सिर्फ दिया जलसा समझ भी एक बयान छा दरे इनकलाब उस पर याद नफ्शु बयान छे नो मिनो अफ्तोस इनकलाब पसंदुन ला अमीर अलमोमिनीन मारिफ अहले बैत मारिफ ऐसा गमने बायुतिन दरे साम सिंह नशीर सोंसवा जो सोला यानी कुरान कुर्बान ताचा अहले बैत मारिफ जिंदा बेमीना नहीं कि खुरा हर्जिश जाती जो आका अहले बैत चिकदी कदी यानी ngataala مثلا ngati fiqh مثلا شيعيا وغدير شيوت غدير ده چيچيك من مت عظمت چند با عظمت اهل بیت کسن مطابق باید ngاتس ngatan و ngati چیزات کن گاما غدیری قربان بارگوس غدیری کا عاشورا چیوت ngاتس ngatan ngati چیزات کن گاما قربان بارگوس عاشورایی کا آیا دی شم punya yotamet وديو dia nazles narigna inqilabi muassisin kuni hadaf pudanuin dianu hadafin yani كويس كنتي حكومات كنتي نظام قام قربان تامولا قبول تشيكا أهل بيتي معارف نشر بيكا ديو تشنو من وقت داري يسونسو من وقت داري ناتز مثلا يا هذا ناتز ديا فقهاء سقدي ديا فقهاء مثلا دي آية الله وحيد خراساني دون لا مثلا ناتي بزرگ فقهاء آية الله تبريزي صفصن دي آية الله صافي قل پیغاني خويسا زندگي وز اسنارگنا ديا حوزات علميات كوني انوكس ميانرا كارپو بس درس خارج يا والی گره کنتس درس زس دكنا درس خارج تا زندگي و خويز اسنارگنا ديانه انو چرما چچو جخشيك چيك چورا خويز کنتن خطا خربي مثلا غري ذات بو اهل بيتنا مقابل انو یک ذات چيك چوه کویز بچینا دو هرگیز کویز بچسمین من دی دفتر لا یت پی کویز کدی ودونیز لا کوی مقصود بودیو یا و دی دفتر یت پنگام تیک چنی و چمین دینی ودونیز من گاه دیو خطا خرچا او من خطا خرچا ایو امام نه ملاقات بعد ایو من ایو دوله کرامت یت پینزرن خطا خرچا دیو کوی مقصود بود دمتا چی دو کریز اسنارگنا اما ار نمان خطا خریم میون لمن و اک اهل بیت چیدی کدیو نیز بچک سوخشی بچا من نتام گام یعنی ngata پیغمبر امانت نیز جخچیک با قرآن چیک با اهل بیت باقی گما مشترک دینی هدف نیسکی طرف لره باید بی چی چونسه چغو مجتهد عالم جاهل گما دیلم پیشنی گیودیا گمی که مکلف ngata اهل بیت گلی و کن خطا شر بی کوی معارف کن خطا یود دینی منظور نشر بی امام رضا دیو مزد مسوا يتعلم علومنا رحم الله امرأ احیا امرنا ای امر کن زنده بخانونه که خدا از رحمت بشک زره کیف یحیی امرکم ینتی لسون چی بس امر بعد و یتعلم علومنا و یعلمها الناس اچی علوم السبچین دنیا الله نشر تاچسین و دیو غتی وظیفه دیو انقلاب اسلامی وظیفه اینده دیو غتی مثلا گامل سچ انجمن چو سر لدونی وظیفه اینده مسوا کنتن خطا شربی مقصود اصلا نیمچسمه و هدف فادنوین من ده اگر ملساچ ادن مشکلات یون سد ندی اوده بزرگانونی طرف نیوسمین دی اوده یوغ ده نزب کن مساده افراد کچی دونیز من ده چی باشه دیو خطا کرچا توی مقصد کچیوت دیون مثلا زیاده دی طرف لا مهمترین لسچی چی نتاله دینوین لحاظا نتیز دیا مراجع کن لفتوز ده ها دیا مثلا آقای سیستانی زریا ایر آقای دیر آقای وحید زریا دی آقای جواد تبریزی زر کنتا من چونسه بچه ده احیای دهه فاطمیه بزده خویز مباسه ایرانیانو سنلمت پین کولی من ده عاشورات سفل برگزار بزر بیاد مسائل نیومد مثلا هیا رهبری فیق بز کنتی نما مجالی جهت یعنی دیون احیا بزرین ده مثلا دیون احیا بانا کنتن ارزش میچو چه دونی مخابلیانو بلکه کنتن کنرجن لیوچه زلیل بچه اهل بیتی نسبة الله لهذا آقای وحید خراسانی دی جملو ینتالا سوره دکتوک ده ها هزاران مثل شیخ توسی فدای یک نفس امام رضا شود زره دو ده توس دی جملو نه غور بس چی زرین
يعني مثل شيخ توسی، یعنی کس اولا نمال این شیخ توسی تو مجتهد داره مدزره، دو تو مثل شیخ توسی تو هزاران مجتهد امام رضای هیچ چیزی که فدا چارگوشه، نه اینکه قرآن ارزش جو معصوم چی مخالف چو چمین ده دیون میسرس خطا کرد کنتش چو چمین گاما غلام اهل بیدین گاما نوکر اهل بیدین ها دیو یا دیو سیگزس نارگنا مجتهد مثل هزارون مثل شیخ توسی فدای یک نفس امام رضا شود. امام رضا تقصونی که فدا شو، اهل بیتی که سلکونی که فدا شو و دین کوی قیمت کنو، یعنی ngates کیوس بی آثارون مثلا آثار چی چنگاتی یولیت سنسه مثال انجمن یومد یا غاز یا مثلا دیان لیکچویت حوزه لیکچویت فرض بود یا چیز مکتب چیز یا چیز انقلاب چی مثلا ایجاد کنید دیون گاما فدای بر اهل بیت چارگوس لیده کنه دی من سه کنه تانب چیز زیارت یا نغت زر دی ایمون لا او یا امام غیا سکور بستید دوان غانا غی اتنا اما بی ابی انت و امی دیو مثال لزرین ده دیو مثال لا یعنی ngachi gangma yanti kana fida ngara ngani mi bukhatwa kherchamin مثلا dare ngas faraz boz maktab chikato chona chonki ni peni ka chona ni mi pode ka tamed ngas مثلا farang chonki ni peni ka chose jaiz nahin de yara cho shari haram min ولكن دیو هدف ما نیست. باید ngates اهل بیت می دنیا لا روشن باغوس اهل بیت می تخشی کوده کا مثلا ngates تاره ها دیو چوکلا دی روشن پو کون خطو اخر بی دین جواز نه ناجواز مقصود من حاصل، یعنی مقصود پو غتی هم پو همت پو ngates کوئی ارمان کن خطو اخر بی کوئی روایات نشر به مثلا اهل بیت روایات کن دنیا لا نشر بچا نهج البلاغی خطبات کن دنیا لا نشر بچا یا دولت سخلا صحیفه سجادی دعا کن دنیا لنشر بچه سامسی مضامین دعای دنیا لنشر مچه پتامد و ده شیعان لپتامد یون ناچا شکنده کمکاری سونده و دنیا نو لازم باز دنگا تزرس نارگنا دیا مسائل دنیا نو شان خداوند متعالی سید انشاءالله نتنگ عمل توفیق معرفت ائمه و حقیقی دین شد به خدا سیزن تعالی توفیق شزده باشه. این اصلی مقصد بود نو این نه تعصب نه لجاجت با انصاف اگر چیز نه دلیل کیوں سے سمجھائی بنا دی دلیل پویود ہے باید نه قبول باروشین دلیل یوتن قبول کا تو مابانا دو این متعصب دون الخیخموی نامین ده اما دلیل من مت پغتا دلیل من متو ملساچ مجتهد تو دین دلیل مثلا کنتس روایت نه مطابق در دین کان دلیل مثال بن قبول بوستی دون غتس قبول بد اما ملسا کچین مبا دلیل سال برگوشایو دلیل میت پانا غدا قبول بان ینچا سامین اغلی سابقا و کنتی فرمایشاتی سابقا کنتی کسانی سابقا دون غدا دلیل سال معروض. لهذا خداوند متعالی سیزنا تنگ عمل توفیق و علم و عمل شازده باشید انشاءالله. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.